अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। نوری تو رو خدا یه بارم شده همون اول صدا میزنم بیا دیگه. نوری الو سلام علیکم. علیک سلام. زن داداش چطورین شما؟ من که کاملا خوبم. شما خوبین؟ چطور یاد من افتادین؟ زن داداش یه کار کوچیک با شما داشتم و میخواستم ببینمتون. که اینطور باشه یه جوری میام میبینمتون. آخه شما که میدونین شهزاد خیلی به هم گیر میده، اما به خاطر شما یه کاریش میکنم. یعنی بیرون اومدن از خونه براتون سخته؟ خب سخت هست ولی غیر ممکن نیست، نه؟ مگه ممکنه شما بخواین و من نیام؟ این امکان نداره. پس حتما میام. بسیار خوب زن داداش، منتظرتون هستم. باشه من میام میبینمتون. باشه خداحافظ. خداحافظ. ماما راستی به نظر من واسه سین یه دختر جدید پیدا کن، چون الینا رو که ول میکنه. چی؟ ولش میکنه؟ برای چی؟ چی بدونم، حتما یه کاری کرده. تازه اونقدر هم معصوم نیست که شما فکر میکنی. تجربهش از شما بیشتره. نه دخترم، من آدمای زیادی رو دیدم، خیلی آرم به هم رسوندم. من آدما رو میشناسم دخترم. الینا خیلی دختر معصومیه. بعدم قدسیه بچه‌های خوبی تربیت کرده، اونم دست تنهایی. اونا بچه‌های خوبی هن. اما یه چیزی هست، مامان میدونی که اول علی اونو ول کرد، الانم اسین میخواد ولش کنه. اگه اینقدر دختر خوبی می بود که خونش آباد میشد. نه دخترم، ممکنه سوء تفاهم پیش بیاد. شایدم قسمتش نباشه. حتما این دلیل نیست که اون دختر بدیه. تقدیرش اینجوری نوشته شده. شما نمیدونی مامان. خانم به بهونه‌های الکی به شهزاد زنگ میزنه. شما نمیدونی چه جور دختریه. اگه به اون باشه که شهزاد منو طلاق میده و اونم شهزادو میگیره. من که فکر نمی کنم اون همچین دختری باشه. باشه، پس حتما من دروغ میگم، نه؟ مامان جان، تو خیلی ساده ای، دنیا رو ندیدی. تو نمیدونی این دخترایی که دانشگاه میرن چقدر زرنگن. با پسرا دوستی، حرف زدن، ملاقات کردن براشون عادیه، چون دانشگاه مختلط میرن. و بعد عادتاشون، حرف زدنشون، رفتار و اخلاقشون همش خراب میشه. من که اصلا باورم نمیشه. الینا دختر خوبیه، اینجوری نیست. باشه مامان ول کن، توضیح بیفایده است. اون تو رو جادو کرده. نه تنها تو رو، بلکه دوماد سعادت هم جادو کرده. به جز اون به کس دیگه ای فکر نمی کنه. اما من یه چیزی رو بگم، اسین مثل شما دوتا احمق نیست. روی اون این جادو اثر نداره.
الینا رو ول میکنه. ببین از غم و غصه کسی آدم خوشحال بشه کار خیلی خیلی بدیه. اون که انقدر دل منو شکسته، پس اون چی؟ چقدر پیش شهزاد منو تحقیر کرده. مامان همه اون چیزا رو فراموش کردی؟ دخترم آدم خوب و همه تعریفشو میکنن. آدم خوب؟ انقدر آدم خوبی بوده که واقعیتای زندگیش داره فاش میشه؟ ممکنه کسی باهاش دشمنی داشته باشه. بس کن مامان، تو چه فکر و خیالی هستی شما؟ میگی دشمن داشته باشه. دشمن کجا بود؟ دخترم ممکنه هم علی باهاشون دشمنی داشته باشه ها؟ مامان الینا به هم گفت که یه نفر تهدیدشون میکنه. والا من این چیزا رو نمیفهمم. من فقط اینو میدونم که شما دنبال بهونه‌ای هستی که معصوم و نجیب جلوش بدی، ولی اسین اونو ولش میکنه. شما میخواستین منو به شهزاد بچسبونین که چسبوندین. حالا خوشحال بشینین. ناشکری نکن حنا. آخه مگه تو چه ناراحتی داری؟ شهزاد بین 100 نفر تکه. تو خودتو داری بی خودی ناراحت میکنی. اون تکه؟ چه تکه که توی جیبش یه روپیه هم نباشه و خسیس واقعی باشه؟ اسمش اینه که زنه یه تاجر بزرگم، ولی یه روپیه هم به من نمیده. آره با این خرج کردن تو گنج قارونم که باشه آخرش تموم میشه. مامان دیگه بس کن نصیحتو. شورشو در آوردی، به خدا سرم درد گرفت. ای وای ساعت چنده؟ من باید برم آرایشگاه، وقت دارم. به جای آرایشگاه رفتن یه دقیقه پیش مادرت بشین، 2 کلمه با هم حرف بزنیم، 2 کلمه حرف منو گوش کن. نه که حرفای خوبی هم میزنین؟ حالا بعداً میام پیشت. اوف این مور چقدر خراب شدن. ای خدا، گاهی خانم میخواد بره آرایشگاه، گاهی میخواد بره بازار خرید. والا به خدا شوهرش حق داره گیر بده. ای خدا، من که هرچی بهش میگم اون حالیش نمیشه. زن داداش، شما این آب میوه رو بخورین، من 1-2 تا امضا بزنم تا حرف بزنیم. شما به کارتون برسین، من منتظر میمونم. ممنون. لطفاً تا یخه بخورین. خب زن داداش، چطورین شما و مرسی از این که برام وقت گذاشتین. چرا مثل غریبه ها حرف میزنین؟ شما دوست شهزادین و درست مثل عضوی از خانواده‌مون. خب به هم بگین که چی کارم داشتین؟ زن داداش راستش زن داداش من راجع به روابط الینا یه چیزایی فهمیدم، پس میخواستم راجع به این قضیه با شما مشورتی داشته باشم. زن داداش چی شده؟ اسین شاید شما فراموش کردین که گفته بودید تو موضوعات شما و الینا دخالت نکنم. آره یادم هست زن داداش، ولی الان خودم دارم ازتون میپرسم. اسین لطفاً منو توی این موضوع دخالت ندین. فردا یه موضوعی پیش میاد شما از چشم من میبینین و همه منو متهم میکنن که من زندگی یه نفر رو خراب کردم. لطفاً منو وارد این موضوع نکنین. آخه ببینین زن داداش، شما راجع به الینا هرچی میدونین لطفاً به من بگین. شما قبلا یه بار تلاش کرده بودین چیزی به هم بگین، اما من دقت نکرده بودم، اما واقعا نیاز دارم بدونم، پس لطفاً به هم بگین. تلاش نکردم بدونین، بلکه خواستم هشدار بدم. اونم به خاطر اینکه دوست صمیمی شهزادین و یه آدم خیلی خوب. شما هیچ وقت فکر کردین که شوهر اول الینا علی چرا بهش شک میکرد؟ به قولی اون به زنش تهمت میزد.
مگه اون مرد دیوونه است که به زنش تهمت بزنه؟ خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. اون هنوزم به شهزاد زنگ میزنه، اما محض رضای خدا اسیم به شهزاد راجع به این موضوع چیزی نگین، چون که شهزاد نمیدونه که من این چیزا رو میدونم و من اصلا به روش نمیارم. الان که فکر میکنه نمیدونم داره انجام میده، فردا که بفهمه میدونم آشکارا جلوم انجام میده. یعنی این روند هنوزم ادامه داره؟ این روند اصلا پایان نداره. کسی نمیتونه این روند رو تموم کنه. خواهرشم همه چی رو میدونه، پس شما لطفاً اونجا نرین و اسمی از من نبرین. آبجی فرو هم همه چی رو میدونه؟ اون که دیوونه الیناست. تموم مشکلات دنیا رو که فقط من دارم. جلوی هر کسی آدم بده کیه؟ هانا. من هر جایی برم، هر جایی بیام، با هر کی برم به من هزار جور گیر میدن. زندگی واسم جهنمه. زن داداش، من این آدما رو درک نمی کنم. شما این شهزاد و آبجی فروها ببینین، در ظاهر چقدر خوب به نظر میرسن، اما در واقعیت چطوری هستن این آدما؟ الینا خانم هم که ظاهرا خوب به نظر میرسه. اشتباه بزرگی کردم اسیم. من دونسته و ندونسته چیزایی بهتون گفتم. شما حرفای منو باور نکنین. شما فقط به خودتون باور کنید و به الینا. من میرم. نه لطفاً داداش. زن داداش. یه جور با بیقراری گوشی و جواب دادی، انگار منتظر زنگ یکی دیگه بودی. نه، باید منتظر کی باشه؟ فقط با شما حرف میزنم. واسه همین منتظر زنگ شما بودم. که اینطور؟ چطور بهتون ثابت کنم؟ آدمی که راستگو باشه راستیش دیده میشه. پس نیازی نیست که خودشو اثبات کنه. و من به هیچ حرفت اعتمادی ندارم. تو اعتمادتو پیش من از دست دادی. اسین گوش کن. الو. धोखा दिल को हुआ लगता था तू बहू ओ الو الینا، تو داری گریه میکنی؟ رامشا، من تو چه چاهی گیر افتادم که اصلا نمیتونم راه بیرون اومدنشو پیدا کنم. اول گریه‌تو تمومش کن. مامان اگه تو رو تو این حال ببینه میدونی به چه حالی میفته؟ من باید چی کار کنم رامشا؟ اون میگه عکسای منو دیده، میفهمی؟ این یعنی اون آدم ناشناس کار خودشو کرده. اون میگفت همه عکسا رو به اسین نشون میده و منو بی‌آبرو میکنه. نمیدونم به کی عکسای منو نشون داد. من نمیتونم پیش کسی سرمو بلند کنم رامشا. من چی کار کنم؟ اینجوری خیلی بد شد. من اصلا نمیدونم چجوری باید این قضیه رو حلش کنیم. به نظرت از شهزاد کمک بگیریم؟ قبل اینکه شهزاد و فرو هم بفهمن بهتره که بمیرم.
نمیتونم تو روی کسی نگاه کنم. من که بهت گفتم با ارسلا حرف بزن، توی لفتش دادی و منتظر نشستی. نمیتونم باهاش حرف بزنم. تازه از روزی که اسین به من شک کرده، ارسلا نه به هم زنگ زده، نه به هم پیام داده و نه جواب زنگامو میده. این معنیش اینه که اونم مثل اسین به هم بدبین شده. مامان که شک نکرده. تا الان که شک نکرده، ولی تا کی میتونیم از مامان پنهون کنیم؟ همش میپرسه چرا ناراحتم، میپرسه چرا نگرانی دخترم، همیشه همینو ازم میپرسه. نمیدونم چی بگم. تازه فقط مامان نیست که رامشا، زندایی و خالم هی میپرسن مراسمتون کیه. نمیدونم چه جوابی بدم. نمیدونم آخه چطوری بگم چه مشکلی دارم. رامشا تو رو خدا بیا پیشم. الینو عزیز دلم، شاهزیب داره شعبه دوم شرکتش رو میزنه. رفتم با اون خیلی مهمه، وگرنه من فوراً میومدم. پس حداقل بهم بگو باید چی کار کنم. به نظر من باید با ارسلا حرف بزنی. با چه روی حرف بزنم؟ اگه اونم همون چیزایی رو گفت که اسین بهم گفت چی بگم؟ باشه تو آروم باش، من خودم با ارسلا حرف میزنم، خبرش رو میدم. باشه رامشا من خیلی میترسم. لطفاً برام دعا کن. این چه حرفیه که میزنی الینا؟ ناسلامتی تو خواهرمی. واسه تو دعا نکنم واسه کی پس دعا کنم؟ مواظبت کن. خداحافظ. من واقعا براتون متاسفم. متاسف که باید واسه الینا بود. قدر الماسی مثل شما رو ندونست. چی میشد اگه به این رفتارش ادامه نمیداد؟ من اگه آدمی مثل شما نصیبم میشد، به خاطرش همه ای دنیا رو دور مینداختم. من این بار از اون هیچ گله‌ای ندارم. راستش اشتباه از خودمه. من نباید دوباره باهاش آشتی می‌کردم. بیخیال. هنوزم هیچی نشده. نمیدونم چطور بگم، اما میخوام یه چیزی بهتون نشون بدم. دیشب پیامای الینا رو تو گوشی شهزاد دیدم. اسکرین شات گرفتم و برای خودم فرستادم که به شما نشون بدم. این پیامشه. من دوست دارم شهزاد. زنده بودن بدون تو رو نمیتونم تصور کنم. نمیدونم این اتفاقات چرا میفته و چطور میفته. اما به زودی ما به هم میرسیم. گوشی شهزاد پر از اینجور پیام هست. فکر کردین که با وجود همسرش بودن چطور اینا رو تحمل میکنه؟ لطفاً ساکت شین زنده داشت.
ساکت شین وگرنه مغزم منفجر میشه. کافیه لطفاً. من میدونم این چیزا براتون سخت. زنده داشت لطفاً اگه ناراحت نمیشین لطفاً منو تنها بذارین. من خودم میخوام تنها باشم. خودم حالم خوب میشه. الان مغزم کار نمیکنه. لطفاً اسین خودتو زنده داشت کنترل. من دارم میگم لطفاً برین. شما لطفاً از اینجا برین. من خودم مراقب خودم هستم. حالا فقط میخوام تنها باشم. نه من دکتر رو خبر میکنم. شما حرف منو نمیفهمین؟ میگم منو تنها بذارین. لطفاً برین. نیاز دارم تنها باشم. الینا دخترم، نگران چیزی هستی عزیزم؟ اسین بهت چیزی گفته؟ چیزی نیست مامان. اسین بهت زنگ زده بود؟ آره. خب اون چی گفت؟ اون مهموناش کی میان؟ به خاطر کارش سرش شلوغه واسه همین نگفت تا کی میان. راستی زنده‌ایت زنگ زده بود امروز. میخواد لباس حنا و علنگواتو امشب برات بیاره. منم بهش گفتم که بیاد عزیزم. مامان یه بار ازم میپرسیدین اگه از الان لباس حنا بپوشم بشینم پس که به کارا برسم. شما به زنده بگین من الان اون لباسو نمیپوشم، حوصله ندارم. تو چرا اینقدر نگرانی آخه؟ راننده که هست. به اون میگم به کارا برسه دخترم. مامان میگه داروتون رو نمیتونه بیاره، به بقیه کارا چطور برسه؟ شما مانعش بشین. من انقدر زود لباس نمیخوام بپوشم. چی شده آخه دخترم؟ من که حالا بهشون گفتم بذار بیان، حالا لباسو اصلا نگه میداریم. نمیخواد بپوشی الان. هر کار دلتون میخواد بکنی. چی شده عزیزم؟ چرا اینقدر عصبانی هستی؟ مشکلی پیش اومده؟ مامان مگه بار اولمه که داریم واسم مراسم حنا و اینجور چیزا میگیریم؟ کنسلش کنیم، من نمیخوام این کارها رو بکنم. چت شده تو آخه؟ قبلا که اینجوری نمیگفتی دختر. چون الان دلم نمیخواد این کارا رو انجام بدم. باشه، من به نجمه منوی غذاها رو بهش دادم. اون حتما حاضر کرده. تو هم یه بار برو ببین ها. فکر کنم کلن 15 نفری باشن. ای بابا، آخه چه شده این؟ نمیدونم چرا اینجوری میکنه. نمیدونم واقعا. نوری خوب شد دیدمت. یه کاری کن، واسم یه لیوان آب بیار تو اتاقم و واسه شامم غذا بیار باشه. چشم خانم. امروز خیلی دیر نکردی برای اومدن؟ اینم وقت خونه اومدنه؟ من چند بار بهتون نگفتم تو کارم دخالت نکنی؟ هر وقت منو میبینین تیکه میندازین. این طرز فکرتو دوست دارم. این کار شخصی یا مسئله شخصی نیست. تو عضوی از این خونه و عروس این خونه ای. حنا نکنه تو دلت میخواد هر وقت میخوای بیای و بری و هیچ کسی ازت سوال جواب نکنه. من واقعا نمیدونم وقتی شما این نصیحتاتون رو شروع میکنین باید چی کار کنم. چطوری یه آویز بندازم گردنم و روش بنویسم عروس خونه؟ اون وقت شما هم هر چی دلتون خواست به من بگین. تو آویز نیاز نداری. تو فقط به یه چیزی نیاز داری، اونم اخلاق حنا. ببخشین؟ الان چی گفتین؟ مشکلتون با اخلاق من چیه؟ من دوست پسر یواشکی دارم؟ یا با پسرا میرم تفریح یا ول میگردم با آدمای ولگرد؟ یا اینکه دوستای دخترم که میان اینجا آدمای سبکی هن؟ حنا این چه طرز حرف زدنه؟ میفهمی چی داری میگی؟
این نمیشه که تو هر وقت هرچی از دهنت در اومد بگی و بری. من به تو چی گفتم؟ فقط دارم بهت میگم این چه وقت خونه اومدنه. واقعا نمیتونم باور کنم که تو بلدی اینجوری حرف بزنی. به من گوش بدین. اگه به هم غیر مستقیم تهمت بزنین من اینجوری جوابتون رو میدم. خفه شو حنا. حد خودتو نگه دار وگرنه. وگرنه چی؟ وگرنه من اگه حدم رو فراموش کنم میتونم بهت یه سیلی بزنم. اوه الو ببخشید، دست بلند میکنی؟ رو من دست بلند میکنی؟ پدر ندارم ولی به این معنا نیست که دست ندارم. دست بلند میکنه. در حدتون باشین. بهترین کار برای تو اینه که از اینجا گمشی بری تو اتاقت. گم شو حنا. میرم تو اتاقم. علاقه ای ندارم با شما دهم به دهم بشم. منم علاقه ای ندارم با تو حرف از آمریکا اومده مثلا. نوری غذا رو آماده کن. این چه کاریه حنا؟ نصف شب پا شدی از خونه رفتی بیرون، میتونستی منتظرم بمونی. چرا؟ خواهرت برات تعریف نکرد که تهدیدم کرد روم دست بلند میکنه؟ تو و آبجیم دعوا کردید؟ لطفاً نگو هیچی نمیدونی. باور کن اون به من هیچی نگفته. شهرزاد من نمیفهمم چرا آبجیت اینقدر ازم متنفره. منظورم اینه که من همیشه اونو مثل خواهر بزرگم دونستم، اما واسه اون اگه طلا هم بشم باز ازم خوشش نمیاد. حنا اینجوری نیست. تو زیادی بزرگش میکنی. آبجی که خیلی مهربون و با محبت. اگه محبت میکرد که بهم نمیگفت رو دست بلند میکنه. حتما بهش بیادبی کردی. من هیچ بیادبی نکردم شهرزاد. من همیشه جلوی اون ساکتم و به حرفاش محل نمیدم، اما الان حرف آبروی منه. چطور یکی میتونه بگه که من رو دست بلند میکنم؟ باشه گوش کن. تو بیا خونه. اومدی خونه حرف میزنیم. نه من نمیام. واسه این نمیام که من خیلی بهش احترام میذارم و الان باید جلوی خودم رو بگیرم که اگه چیزی بهم گفت خودم رو کنترل کنم و چیزی نگم. واسه همین بهتر اینه که هر وقت که اون رفت من بیام خونه. این چه لجبازی مسخره ایه؟ دارم میگم بیا خونه. منم گفتم که چرا نمیام. الکی بین ما دوتا دعوا میشه. بهتر اول شما اونو بفرستین بعدش من بیام خونه. مشکل چیه حنا؟ این چه حرف احمقانه ایه که میزنی؟ من چطوری میتونم بفرستم بره؟ باشه من فردا میام. الان مامانم دید که من اومدم. باز دوباره برگردم خونه نمیدونم چه فکری میکنه. فردا برمیگردم ایشالا. وای فروخ خانم، شما که خوب میگفتین هم تو خونه سهم دارین و هم تو شرکت. شهرزاد خانه ببین که فوراً اینو قبول کرد. اما نه، من نمیذارم اینجوری بشه. غیر ممکنه با وجود کسی مثل حنا تو همه چی رو بگیری. بذار شهرزاد بیا. منم یهویی میپرسم آقا شهرزاد این همه پول و طلا یهو کجا رفتن؟ حتما کار فروخ خانومه. مطمئناً تو بانک گذاشته. ولی من نمیذارم همه چی مال اون باشه. اون طلاهایی که حق مهریمه و از عروسیم بود اونا که حق منه. من اینجوری ولش نمی کنم. تموم اون عکسای قشنگتو واسه آسین فرستادم. خیلی خوشش اومد و خوشحال شد. گفت پاداش میدم بهت. حالا به حرف من خوب گوش کن. این عکسایی که واسه آسین فرستادم چند روز بعد توی تموم شهر پخش میشن. آخه من چی کارت کردم؟
هیچ کاری نکردی. با من میتونی چیکار کنی؟ مسئله اینه که جیبم خالیه. فقط آماده پر کردن اون باش. بعد اون دیگه نه من تو رو میشناسم نه تو منو. من پولی ندارم که بهت بدم. میدونم میدی. بیشترین پولو تو به من میدی. اون گوشی تو چک کن و عکسایی که فرستادم و ببین. بعد دیدن اون تصمیم بگی. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.